ماه رمضان داره سپری میشه. تصور بکنید ماه رمضان 30 تا دوسته. امروز سر سفره افطار پسرم احمدو بالاخره میدیدم فشار بهش آمده بود، خب کلاس دوم روزه گرفته، فشار بهش میاد، روزم درازه، هی نشسته بود، هی این خرما رو گرفته بود، هی میخواست ببره، هی شربت هم جلوش بود، هندونه سرد هم بود، خنک بود، هنوز بالغ نشده ولی جرئت نمیکرد بخوره، هی میبرد هی برمیگرد، منتظر اذان بود. چه چیزی این بچه‌ای که مثلا این بحث بچه من نیست، همه این بچه ها روزن، چه چیزی این قدرت رو به انسان میده به یک بچه مثلا 7 ساله 8 ساله که 12 13 14 ساعت 15 ساعت نخوره، بعد منتظر اذانه، هی میبره بالا میاره پایین، میبره بالا میاره پایین. تمرین نیست؟ تقویت اراده نیست؟ این بچه ها در آینده باید تمرین بکنن بله گفتن و نگفتن، نه اینکه دنبال هر کسی را بیفتن برن دنبالش. همچنین درباره خون شهید گفته پیامبر صلی الله علیه و سلم، گفته خونی که از شهید در راه خدا میچکه اللون لون الدم و الریح ریح المسک، میگه رنگ خونه اما بوی مشکه، چون این خون شهیده، برای ارزش ها چکیده، دفاع از ناموس و ارزش ها چکیده شده. در همین جهاد افغانستان، زمانی که افغان ها برادران افغانمون و خواهرامون واقعا به خاطر خدا می جنگیدن، اون اوائلی که ارتش سرخ شوروی 250,000 کماندو رو کمونیست و فرستاد تو افغانستان که برادران و خواهرای ما رو قلع و کم بکنن، اون موقع اگر داست پیدا میکردن یا تبر یا عصا پرت میکردن به طرف اونها، به هدف میخورد، چون همه صادق بودن. اما وقتی برادران و خواهران افغان ما رو پست و مقام و مال و قدرت به 100 تا گروه شدن و بر علیه همدیگه جنگیدن، خدا اونها رو ولشون کرد. شیخ عبدالله عزام فلسطینی سالهای سال در افغانستان بود، در پیشاور پاکستان شهیدش کردن. کتابی نوشته درباره جهاد افغان، کرامات مجاهدین و نصرت‌های خداوند در جهاد افغان. میگو بعضی موقع قافله مجاهدین میرفتن برای جنگیدن با روس‌ها، قافله بعد از مدتی ناپدید میشد، کسی بر نمیگشت، اخبار منقطع میشد. بعد از 1 ماه 2 ماه میگفت قافله مجاهدین دیگری رو میفرستادن تو یک مسیری، یک دفعه بوی گلاب، بوی عطر، بوی مشک به مشام مجاهدین میرسید. دنبال این بو میرفتن تو صحرا، یک دفعه میرسیدن که یک شهیدی اونجا جسدش روی خاک افتاده. این بو از اون داره تولید میشه. سبحان الله. پرندگان به کمک افغان ها آمدن. خود روس ها میگن که میدیدیم که این افغان ها با سنگ اگه پرت میکردن چه به هدف میخورد. شوخی نیست. 250,000 کماندوی روسی بیرحم، خونخوار، کمونیست، اعتقادی به هیچی نداره، آمده برای قتل عام و کشتار. وقتی که شکست خوردن میخواستن عقب نشینی بکنن، دوستان افغانیمون تعریف میکردن که پیرمردا و پیرزنها کنار جاده نشسته بودن، جنرال های روسی با 2 تا دست به اونها سلام میدادن و روشون نمیشد تو صورتشون نگاه بکنن، همینجور سیخ جلوشون نگاه میکردن، سلام میدادن که این ارتشی که دومین ارتش دنیاست اینطوری شکست خوردن. اونجا پیروز شدن چون که با خدا بودن، توکلشون به خدا بود. ولی امروز که بر پست و مقام دارن می جنگن، بر مال به 100 تا گروه شدن، نیتشون عوض شده. برادر افغان بم میبنده به کمرش، میره توی یک محل تجمع
عمومی مردم خودشو منفجر میکنه. افغانی خودشو منفجر میکنه، 90 تا کشته میده، 400 تا زخمی میده تو ماه مبارک رمضان. رنگ رنگ خون، بو بوی مشک. پیامبر صلی الله علیه و سلم در روز عرفات گفته الله جل جلاله خوشش میاد از این موهای غبارآلود و صورتهای غبارآلود و پریشان حجاج بیت الله الحرام که کفن پوشیدن، گفتن لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد و النعمت لک و الملک لا شریک لک. رو به خدا رفتن، در درگاه ما دل را یک دله کن، آنچه غیر از ماست آن را یله کن، یک صبح به اخلاص بیا بر در ما، گر کار تو بر نیامد آنگه گله کن. کفن پوشیدن چون صحرای عرفات شبیه دشت محشر میمونه. مسلمان ها باید با لنگ برن، با احرام سفید باید برن که بوی کفن ازش میاد، چون با دنیا خداحافظی کردن. سنت وقتی سفر عازم سفر حج هستید با همه حلالی بطلبید، خداحافظی بکنید، از همه حلالی بطلبید و انتظار برگشت نداشته باشید. خداوند در روز غروب روز عرفه، روز نهم، متجلی میشه بر بندگانش در صحرای عرفات. نگاه به صورتهای غبارآلودشون میکنه، نگاه به موهای پریشان غبارآلودشون میکنه، نگاه به قدمهای غبارآلودشون میکنه، نگاه به تن خستهشون میکنه. میگه شما همه چیزو پشت سرتون کنار گذاشتید، کفن پوشیدید، لبیک اللهم لبیک گفتید. امروز برید که همه تون رو آمرزیدم، 70 ساله اونجا 7 ساله میشه، دوباره از نو تولد میشه، برمیگرده مثل روزی که از مادر متولد شده. سبحان الله. و پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند للصائم فرحتان، برای شخص روزدار 2 تا خوشحالی هست. فرحتون عند فطره، یک خوشحالی هنگامی که افطار میکنه. سبحان الله. نیم ساعت قبل، سنت اینه، جزء کمال روزه است که قبل از افطار نیم ساعت 1 ساعت وضو بگیرید، رو به قبله بنشینید، تلاوت بکنید و دعا بکنید. یکی از اوقات اجابت وقت افطاره، دست بلند بکنید، دعا بکنید و سفره افطاری رو بندازن. سنت اینه که انسان اگر رطب هست با رطب، وتر 1 دونه، 3 دونه، 5 دونه، 7 دونه، 9 دونه، هرچی، با وتر افطار بکنید. و سنت اینه که 1 دونه هم بخورید، نه اینکه 2 تا خرما با هم بخورید. اگر رطب نیست 3 دونه خرما، اگر رطب و خرما نیست 1 لیوان آب، و بهتره که لیوان آب هم چی؟ ولرم باشه. پس یه آب ولرم در 3 جرعه. اول بسم الله، رطب دستت گرفتی، رو به قبله، نیم ساعت هم دعا کردید، ملائکه از صبح تا غروب تا وقت افطار برای تو داره دعای خیر میکنه. چقدر تو عزیزید که خداوند کل فرشتگانش مسخر کرده که فقط برای روزداران دعا بکنه، تا افطار نکردن. خدای تشنگی برطرف شد و ابتلت العروق، و رگهای خشکیده دوباره خیس شد، و ثبت الاجر ان شاء الله تعالی، و اجرم به خواست خداوند ثابت شد برای من. چقدر خوشحاله. للصائم فرحتان، برای روزدار 2 تا خوشحالی هست. یک خوشحالی هنگامی که روزشو به تمام و کمال به افطار میرسونه، به غروب میرسونه و بر سر سفره افطار میشینه، روزشو فاسد نکرده. و فرحتون عند لقاء ربی.